این روزها اخباری مبنی بر کمبود کالاهای ضروری در ایران منتشر شده. برای مثال صف طولانی از تهیه شکر در بسیاری از شهرها میبینیم که برای خرید شکر تشکیل میشه. سوال اینه که چرا وضعیت اینطوریه و به طور کلی الان وضعیت کالاهای ضروری در ماه رمضان به چه شکلیه؟ همراه هستیم با صلاح عبدالله نژاد تا به این موضوع بپردازیم و سوالاتمون رو مطرح کنیم. سلام عرض می‌کنم به شما و متشکرم از حضورتون. با تشکر از شما و با سلام و درود به هموطنان عزیز و بینندگان عزیز سیمای آزادی و همینجا هم درود می‌فرستیم به دانشجویان دانشگاه تهران که امروز به پا خواستند و علیه اقدامات سرکوبگرانه رژیم و کمیته‌های انضباطی رژیم که علیه دختران دانشجو اقدامات سرکوبگران داشتند، علیه اونها به پا خواستند و شعار دادند. بله. با اینکه بارها کارگزارای رژیم مطرح کردند که مشکلی در تولید شکر نداریم و به اصطلاح حل مسئلهش، ولی ما هم شاهد گرونتر شدن شکر هستیم، قیمتش افزایش پیدا میکنه و هم که شاهد صفای طولانی برای تهیه شکر. علتش چیه پس؟ میدونی که خب کلا تو بازارهای مختلف الان با توجه به وضعیت اقتصادی که رژیم داره، کمبودهای اساسی در همه زمینه‌ها وجود داره که شکر هم یکی از اقلامشه. ولی تو همین رابطه خبرگزاری‌های رژیم همین دیروز یک شنبه 22 اردیبهشت گزارشاتی از نایابی شکر و پنج رقمی شدن قیمتش تو بازار سیاه داده بودن. تو همین رابطه خبرگزاری تسنیم یک گزارش داده بود که حتی در فروشگاه‌های زنجیره‌ای هم از جمله در بازار مولوی و یا در بازار آزاد نایاب شده شکر و به صورت قاچاق و یا با قیمت‌های پنج رقمی داره به فروش میرسه. تو همین خبرگزاری یه گزارش داده بود که در بازار مولوی حتی بعضاً یک کیلو شکر هم پیدا نمیشه. خیلی از این مغازه‌ها روی مغازه‌های شیشه‌هاشون نوشته بودن که شکر نداریم، لطفاً نپرسید. بعد رسانه‌های رژیم هم از جمله خبرگزاری فارس هم تو همین رابطه گزارش داده بودن که قیمت شکر میدونید که پارسال اسفند ماهش 3400 تومان بود ولی الان به بالای 10000 تومان رسیده. یعنی در واقع با یک محاسبه کوچک تقریبا هر قاشق شکر حدود 100 تومان تمام میشه. بعد میدونید که مصرف شکر هم تو ایران زیاد، حدود 180 هزار تن در ماه، یعنی سالانه 2,160,000 تن در واقع شکر مصرف میشه. چرا اینقدر مصرف شکر بالاست؟ این اعداد منظورمه. سوالتون درسته. میدونید که به خاطر اینکه شکر تازه هر قاشقش که 100 تومانه 60 کالری داره، ولی مثلا خرما یک عددش که امروز الان با قیمت امروز 400 تومانه 20 کالری داره. مردم نمیتونن با اقلام گرون مثل خرما و اجناس دیگه خلاصه خودشون رو سیر بکنن یا این میزان کالری که نیاز داره بدن تأمین بکنن. در اینکه مجبورن با شکر و نون و سیب زمینی و اینجور چیزها یک در واقع مشکلاتشون رو به حد در حد مینیموم حل و فصل بکنن. علت مصرفش اینه. در حالی که پزشکا خب تجویز کرده بودن و به همه عموم مردم تو رسانه‌های مختلف میگن که مصرف زیاد شکر اصلا چیز خوبی نیست و باید کالری رو بدن رو با سایر مواد تأمین کرد به دلیل مشکلاتی که برای بدن داره. ولی با این حال رژیم همین شکر را هم گرون کرده و قیمتش چند برابر شده. در مورد سایر کالهای غذایی، مواد غذایی، با توجه که الان ماه رمضان هست، آیا رژیم مثلا تسهیلاتی یا قیمتی رو در جای کم کرده باشه؟ در موردی چیزی بوده؟ نه متاسفانه هیچ اقدامی تو این رابطه نکرده، بلکه در جهت عکسش، تا دلت بخواد در جهت عکسش تماما افزایش قیمت، تماما چپاول و اعداد جدید. مثلا توی ماه گذشته کمبودای جدی در زمینه گوشت قرمز یا گوشت مرغ یا پیاز، تن ماهی، ماکارونی و اینا خیلی زیاد بوده. مثلا قیمت پیاز نسبت به سال گذشته 400% افزایش پیدا کرده، یا قیمت سیب زمینی و لبنیات و نمیدونم ماست و دوغ و شیر و پنیر و اینجور چیزها. میدونید که جزء چیزهای واجب حیاتی سبد کالاهای مردمه، ولی اینا واقعا قیمت های سرسام‌آوری پیدا کرده. مثلا روز یک شنبه
22 اردیبهشت دیروز یکی از این شهروندان در تاجیکستان اطلاع داده بود که قیمت 5 قلم مواد غذاییشو که تهیه کرده بود، مثلا سس سفید بود، یه تیکه مرغ بوده، دوغ بوده، حلوا بوده و پنیر، قیمتش شده بود 60,000 تومان، یعنی بالاتر از در واقع دستمزد یک کارگری که 50,000 تومانه. همین چند قلم جنس ساده و پیش پا افتاده در واقع. یا از اون طرف مثلا گرونی مثلا کاغذ، این خیلی دیگه، مثلا کاغذ که قیمتش گرون شده، اول که میگن گرون شده، بعد میگن کمبود داریم، بعدش هم میگن مثلا به مرحله نبود رسیده. خب 14 میلیون دانش آموز و 4 میلیون دانشجو با لوازم تحریر و کاغذ سر و کار دارن و نیاز روزمره شونه، یعنی تقریبا تمام خانواده ایرانی به نوعی درگیر خرید این جنس هستن، ولی اینقدر گرون شده و اصلا یا گیر نمیاد یا خیلی گرونه. از اون طرف روز دوشنبه 23 اردیبهشت، این یعنی همه امروز، این دبیر انجمن صنفی کارفرمایان مال کارخانجات نان صنعتی ماشینی ایران گفته که 15% قیمت این محصول گرون شده، نونی که دیگه تمام مردم باش سر و کار دارن، 15%، و این مطمئنن باستابای زیادی خواهد داشت چون همین امروز تازه اعلام شده. یا در مورد بنزین هم خب رژیم خیلی تلاش کرد که قیمتشو بالا ببره، که خود اونم وقتی که بالا بره، البته از ترس اعتراضات اجتماعی جرأت نکرده تا الان، ولی اینم خب گرانی های بیشتری باز به دنبال خواهد داشت. درسته. حالا آخوند روحانی تو صحبتهایی که داشت گفتش وضعیت به قول اون گفت کشور طوریه که طی 40 سال اخیر چنین سختی های نداشتیم. آیا این مشکلات اقتصادی ناشی از این فضا نیست؟ نه اصلا همچین چیزی نیست. ببین صحبت های روحانی که روز شنبه کرد با تعدادی از به اصطلاح مهره های خود رژیم بود از جناهای مختلفشون که همشون سر تا یک کرباسن، اونجا اول اومد گفت که مشکلات اقتصادی، یعنی در واقع اینجوری بیان کرد، گفت که در زمان جنگ مردم چون با ما هم نظر بودن و دولت را مقصر نمیدونستن در جنگ، همکاری میکردن و ما میتونستیم مشکلات حل کنیم. حالا این وسط دعوا داره نرخ تعیین میکنه. اولا مردم هیچ وقت از جنگ ضد میهنی که این همه حرس و نسل اون زمان رو برباد داد و این همه کشته و این همه تلفات جانی و این همه خسارت مالی به بار آورد، هیچ وقت مردم راضی نبودن. یک جنگ ضد میهنی بود و فقط در دسته خمینی راضی بودن. این از یک طرف، ولی حرفاش یک اعترافی توش هست. مثلا میگه اون موقع مردم دولت را مقصر نمیدونستن. بلافاصله نتیجه بلافاصله اینه، یعنی امروز مردم این رژیم را مقصر اصلی این وضعیت میدونن. که تو همین رابطه بد نیست به صحبت های احمد توکلی که تو همین جلسه بوده اشاره بکنم، که توش از باند خامنه ای هم هست، گفت که هیچ وقت به این اندازه بین مردم و حکومت بی‌اعتمادی نبوده. یک اعتراف خیلی سریع به این که مردم هیچ اعتمادی به این رژیم ندارن، و از اون طرف رژیم هم نمیتونه به مردم اعتماد بکنه چون میدونه که دشمن خود مردم، دیگه معلومه که اعتماد نمیتونه بکنه. یا غلامعلی حداد عادل که عضو مجمع تشخیص مصلحت همین رژیمه، گفته بود که مشکلات امروز مردم بیکاری، معیشت، رکود، اشتغال، تورم، یعنی اعتراف کرده به این واقعیت ها. یا غلامرضا مصباحی مقدم که سخنگوی جامعه روحانیت به اصطلاح مبارزه، این هم گفته بود مسئله اصلی کشور وجود نقدینگی تخریبگره. یا یک نمونه دیگه، این حسین میرشجاعیان که مشاور وزیر امور اقتصاد و دارایی رژیمه، همین روز شنبه گذشته 21 اردیبهشت دو روز پیش مصاحبه کرده بود با روزنامه، با حکومت خبرگزاری ایسنا، گفته بود که 30 میلیارد دلار از مجموع 40 میلیارد دلار ارز حاصل از صادرات غیر نفتی اصلا برگشت نخورده، نه به صورت کالا و نه به هیچ صورت دیگه ای. که حالا این 30 میلیارد دلار هم اساسا مربوط به صادرات پتروشیمی و معادن و میانات گازیه که تماما زیر چنگ سپاه پاسداران و مشخصا خود ولی فقیه و ایناست. بنابراین این ادعایی که روحانی کرده که میگه به دلیل شرایط سخته اصلا ربطی به تحریم نداره، چرا که
روحانی داره با شیادی میخواد اینو احاله بده به تحریم، که تحریم مثلا مربوط به مواد غذایی نیست، اصلا مربوط به مواد پزشکی نیست، اینا رو در بر نمیگیره. علت اصلی چون این وضعیتی تنها و تنها برمیگرده به اقدامات غارتگرانه و چپاولگرانه رژیم و آخوندهای حاکم. بله، این سر همین می‌خواستم سوال کنم، ما 2 دقیقه فرصت داریم. بله. در مورد اینکه این گرونی رفتی به تحریم نداره و مربوط به غارت خود رژیمه، فقط می‌خواستم یه مقدار باز کنید کوتاه. ببینید که خب خیلی واضحه، من براتون یه مثال بزنم از رأس رژیم، از خود خامنه‌ای. خامنه‌ای که خب 200 میلیارد دلار سرمایه داره بر اساس گزارش رسانه‌های معتبر بین‌المللی و از جمله سفارت آمریکا تو بغداد اخیراً این مسئله را مطرح کرده بود. خب خود خامنه‌ای 5 شرکت و مؤسسه بزرگ رو زیر نظر داره که من الان با توجه به کمبود وقت وارد جزئیات نمیشم. بله. ولی یکیش ستاد اجرایی فرمان امامه، بنیاد مستضعفانی که خودش 400 شرکت زیر مجموعه داره، آستان قدس رضویه که 50% مالکیت 58 شرکت و یک لیستی از چیزهای دیگر را زیر نظر داره، یا بنیاد شهیده که خودش از بودجه دولت هم تازه میگیره، یا از اون طرف کمیته امداده که باز خودش از دولت بودجه میگیره و خودش هم درآمد داره و ابزار سرکوب و صدور تروریسم و ایناست و یک قلم انبوی کمک ها میکنه به همین کشته های رژیم توی سوریه و که رفتن برای اقدامات سرکوبگرانه مردم سوریه، در رابطه با نیروهای مثلا افغانستان یا پاکستان یا اینا رو به خدمت میگیره، اونا رو به کشتن میده، بعد یه سری خدمات به خانواده های اینا میرسه. همین اخیراً عراقچی اعتراف کرده بود به اینکه حسین شریعت مداری گفته بود که 3000 نفر از این افغانی ها جون خودشون رو به خاطر رژیم از دست این رژیم اینا رو هم به کشتن داده. نارضایتی مردم خب هر روز گسترش پیدا میکنه، به طور واقع مردم سیل زده، مردم زلزله زده، مردم غارت شده، مردم مناطق محروم از کردستان، سیستان و بلوچستان، اینا میدونن که تا زمانی که این رژیم سر کاره وضعیت معیشت مردم و گرانی و کمبود کالا و این زندگی از این بهتر نخواهد شد. بنابراین باید اینا در پیوند با کانونهای شورشی و همچنین با شوراهای مردمی اعتراضات خودشون رو گسترش بدن. حرکت امروز دانشجویان یک نمونه بارز بود، حرکت اقشار مختلف، بازاریا، کارگرا، اینا نمونه‌های مختلف شده، چون قیام به طور واقعی همچنان از دیما که شروع شده همچنان زنده و پویا و فعاله که نمونه بارزش هم امروز دیدیم و مطمئناً با همین قیامه که مردم میتونن به این حاکمیت ننگین پایان بدن و یک حکومت مردمی داشته باشن که بتونن یک زندگی شرافتمندانه و در یک فضای آزاد و دموکراتیک داشته باشن. بله، خیلی خیلی متشکرم از توضیحاتتون.